سلام دوستان، وقتتون بخیر. با قسمت دوم درس 9 کتاب وکابولری فور آیلتس در خدمتتون هستم که میریم سراغ تمرین 2 و یک متن ریدینگ هست. قاعدتا متنای ریدینگ این کتاب پر از لغت‌های خیلی مهم و کاربردیه که باید حتما بلد باشین. سلام دوستان، نادیه هستم. به کانال خودتون خوش اومدید. اینجا کلا در مورد زبان انگلیسی و آیلتس هست. اگر که این مبحثی است که دوست دارین حتما کانال رو سابسکرایب کنید و تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب بریم سراغ قسمت اول، Introduced Species. به اون گونه هایی که چون species یا species یعنی گونه که اینو توی ویدیو درس قبلم داشتیم، به اون گونه هایی که به یک منطقه معرفی میشن یعنی جدید هستن توی اون منطقه میگن introduced. اوکی؟ و معادلش اگزاتیک هست و اگزاتیک رو شما برای فود هم میتونید استفاده بکنید. اگزاتیک فود مثلا میشه غذاهایی که بین المللی هستن، متنوع هستند. اوکی؟ من حالا فعلا فود رو اینجا پاک میکنم، همون اگزاتیک رو داشته باشیم برای هممعنی introduced. Okay, so they're introduced, they're foreign, they're new. Okay, since the birth of agriculture, birth اینجا میشه شروعش، درسته؟ The start، از همون آغاز، از همون ابتداء. since پس میشه از همون زمان که. خیلی پرکاربرد توی کلن زبان انگلیسی since رو خیلی استفاده میکنن. Since the birth of agriculture، کشاورزی، farmers have tried to avoid جلوگیری کردن، پیشگیری کردن، اجتناب کردن. اوکی؟ پس avoid رو براش بذارین اجتناب کردن. Try to avoid using pesticides. pest خب به معنی آفت هست و side جزء ریشه هایی هست که باید بدونیم. side یعنی to kill، کشتن. اوکی؟ پس pesticide یعنی آفت کش. By employing، ببینید employ رو شما میدونین که معنی اولش یعنی استخدام کردن. right? employ، employer، کارفرما، employee، کارمند. right? اینجا براتون می نویسم employer، right? کارفرما، employee با 2 تا ای در آخر، کارمند. اینجا employ یعنی به کار بردن، to use. right? By employing various متنوع biological methods، پس روش های زیستی یا بیولوژی، توی فارسی هم بیولوژی رو استفاده میکنیم دیگه، زیستی. methods طبیعی، natural، to control nature. خب the first method involved، دقت کنید تلفظ ها رو، biological method. The first method involved introducing a predator. اینجا involved یعنی include، یعنی به جای include استفاده شده. پس ممکنه involved به معنی include یا شامل شدن در واقع استفاده بشه. من اینو بنویسم براتون. Right? Included. Right? Introducing a predator. پس یک predator به معنی شکارچی هست. یک شکارچی رو اومدن معرفی کردن، اومدن وارد این منطقه کردن. That would control pests by eating them. Okay? This was used successfully in 1925 to control the prickly pear population in Australia. جمعیت، پس اینها اومدن که جمعیت پریکلی پیر که یک نوع کاکتوسه، شکلشو اینجا براتون میکشم به این شکله و حالا عکسش رو براتون میذارم، عکسش شاید بهتر باشه. پس این کاکتوس رو قرار جمعیت این رو قرار بود کنترل بکنن که موفقم بودن. The prickly pear had originally been used، اساساً از همون ابتدا اصولاً has been used as a divider between paddocks. قبلا از اینا به عنوان یک حصار استفاده می شد. مارک می کردن چراگاه ها رو، paddocks، چراگاه ها یک منطقه‌ای که در واقع بزرگتر از اون
استبل هست در واقع این حالا پداکس پس کلا میشه چراگاه. پس یک دیوایدر بود، یک جور حصار بودن که اینها رو مشخص میکردن. However, it eventually spread. نهایتاً پخش شد. Spread. شما spread رو برای بیماری دارین، درسته؟ وقتی که میخوایم به خصوص میخوایم بگیم یک چیزی زیاد پخش شد، زیاد مثلا واگیر پیدا کرد و اینها، شما میتونید از spread استفاده بکنید. Eventually spread from a few farms. از چند تا فارم رفت بالاتر، از چند تا مزرعه رفت جلوتر. To 4 million hectares of farming land. ببینید زمین زراعی، farming land. Rendering them unusable. Render یعنی change. اوکی؟ تغییر دادن. Change. چیکارشون کرد؟ رندرشون کرد، unusableشون کرد، غیر قابل استفادهشون کرد. از حالت زراعی درشون آورد. خب The Cactoblastis moth larva was introduced to help control the situation, and within 10 years the prickly pear was virtually eradicated. پس میاد میگن که خب در نتیجه اینا اومدن یه دونه لارو، یک کرم رو معرفی کردن. کرم ماس به معنی پروانه است، از این شب پره ها دیدین بزرگا پروانه هایی که خوشگلن بهشون میگن باترفلای، اما شب پره ها میشن ماس. اوکی؟ این کرم ها رو معرفی کردن. اینها میرفتن روی کاکتوس ها مینشستن، اینها introduced شدن، اینها رو معرفی کردن، اینها رو وارد اون منطقه کردن to help control the situation. To control the situation and within 10 years و طی 10 سال. ببینید پس وقتی که میخوایم بگیم که طی این بازه زمانی به موفقیت رسیدیم و میخوایم بگیم خیلی زمان کمی هم بود یا اینکه خیلی زمان طولانی بود ولی از پسش بر اومدیم، از within استفاده میکنیم. بار معنایش خوبه، مثبته. Okay? And within یعنی ببین چقدر جالب، طی 10 سال. Within 10 years the prickly pear was virtually eradicated. پس اینها به طرز مؤثری، خیلی به صورت خیلی موفق، واقعا حقیقتا خب virtually eradicated از بین رفتند. Okay? They were deleted, omitted. اینا خوب یاد بگیرین، جز لغت‌های خیلی مهمه توی امتحان آیلتستون میاد. Further attempts. تلاش‌های بیشتری شد. این رو من هایلایت میکنم چون بازم از اون ترکیب‌های خیلی پرکاربرده. Further attempts. شما حتی توی اسپیکینگ یا توی رایتینگ هم میتونید ازش استفاده بکنید و براتون نمره میاره. پس تلاش‌های بیشتری. Further attempts at در راستای برای biological control weren't so successful. همچنین موفق هم نبودند. Okay? When farmers tried to eliminate با همون eradicate همانی هستن. eliminate جز کلمه 504 باید حتما بلد باشین. eliminate میشه to kill، از بین بردن، کاملا از بین بردن، خب با خاک یکسان کردن. پس they tried to eliminate the cane beetle by introducing the South American cane toad. Okay? خب این دوتا گونه رو معرفی کردم به محیط. یه دونه سوسک خاص بوده، عکسش رو اینجا براتون میذارم، و همچنین یه دونه وزغ، یک قورباغه خاص بوده. اینا رو اومدن به محیط معرفی کردن. اما the results were catastrophic. catastrophic یعنی بحرانی بود و وحشتناک بود. نتایج خیلی وحشتناک شد. It was a disaster. که اینجا براتون می نویسمش. Right? It was a disaster. همانیش chaos. این هم حتما یاد بگیرین، جز لغت‌های خیلی خیلی مهمه. disaster, chaos, catastrophic. The cane toad did not eat the cane beetle. قرار بود که این وزغ‌ها اون سوسکا رو بخورن. And the toad population spread rapidly. که نخوردن. و در نتیجه the toad population، جمعیت این وزغ، به سرعت، rapidly رو دقت بکنید به جای fast، rapidly افزایش پیدا کردن. leading to که در نتیجهش به این مسئله ختم شد. leading to the decline
of native species of mammals and reptiles که باعث شد اون گونه های بومی native species، اون گونه های بومی پستانداران mammals and reptiles و خزندگان افت قابل توجهی پیدا بکنند. خب بریم سراغ تمرین ها. Farmers do not like using chemicals to kill pests. اینو قرار شد براش یک جایگزین از توی متن پیدا بکنیم که راجبش صحبت کردیم. مورد بعدی the prickly pear was planted as a type of barrier. ببینید barrier میشه حصار، مانع. اوکی؟ مثل اینجا divider داشتیم right? Between fields. به جای fields چی بذاریم؟ The Cattablastis moth killed off چی بذاریم؟ nearly تقریباً almost all prickly pear plants. The cane toad was a native species to Australia. To یعنی مربوط به right? Using the cane toad was very successful. پس معادل اینها رو از توی متن پیدا میکنین و این تمرین تکمیل میشه. میرسیم به تمرین شماره 2/3. اینجا قراره باقی متن رو بخونیم و لغت‌هایی که به صورت ایتالیک توی متن اومده با توضیحاتی که توی شماره 1 تا 6 اگر اشتباه نکنم، نه 1 تا 8 اینجا براتون گذاشته، اینها رو مچ کنید. اوکی. Other introduced species have proved similarly disastrous. ببینید adjective اینجا استفاده که disaster اسم بود، این adjective OUS داره آخرش OUS صفت سازه right? Disastrous among native Australian animals. اونها هم بقیه سپیسی هایی که یا سپیشی هایی که جدید معرفی شدن اونها هم به همین نسبت وحشتناک بود نتیجهشون. حالا تاثیرات بحرانی داشتن، تاثیرات بدی داشتن روی اون حیوانات بومی استرالیایی. Since the introduction of the cat, the fox and the rabbit from Europe, 19 species of native animals have become extinct. Extinct یعنی منقرض شدن. Okay? Have become extinct. And a further 250. ببینید further یعنی اینجا more. پس 250 گونه دیگر other species, more species are considered to be either endangered در خطر هستند. دقت بکنید بچه پیشوند en که اینجا قرار داره این تنها پیشوند ماست که فعل سازه. پس در خطر بودن میشه in danger. خود کلمه danger میشه چی؟ خطر. دقت کنید تلفظ رو danger. Danger. اوکی؟ حالا صفتش چی میشه خطرناک؟ dangerous. Right? مثل اینجا risk همانی danger میشه و اینجا همانیش میشه چی؟ risky. اوکی؟ حالا in danger فعلش میشه. پس یا either یا به مخاطره افتادن، به خطر افتادن or vulnerable جز کلمه 504 تونه خیلی مهمه، یعنی حساس شدن، یعنی خیلی در واقع در خطر هستن، ریسک پذیر شدن، آسیب پذیر شدن. اوکی؟ پس vulnerable رو حتما یاد بگیریم و همچنین برای انسان ها هم vulnerable استفاده میشه، یعنی خیلی پرکاربرده. کسی که مثلا توی یک رابطه‌ای بوده، بعد این رابطه به هر دلیلی به هم خورده، حالا آزرده خاطر شده و اینها، میگن که he or she is in a vulnerable state. اوکی؟ پس این رو هم دقت داشته باشید. The modern day approach برای method هم معنی method داشته باشین right? The modern day approach to the biological control of pests is through genetically modified crops که این میشه محصول یا products. Okay? پس الان روش جدید برای کنترل کردن آفت‌ها اینه که محصولات رو از طریق حالا دستکاری های ژنتیکی اینا کنترلش بکنن. پس تغییر میدن
و باعث کنترل میشه. genetically modified. modify یعنی change. اوکی؟ change. دیگه چی داشتیم؟ توی متن قبل داشتیم render. right؟ خب it remains باقی میماند. it remains to be seen. it remains to be seen اینو من هایلایت میکنم و همینجوری حفظش کن، یک جا یادداشتش کن. it remains to be seen یعنی هنوز مونده تا ببینیم چی میشه. باید دید در آینده چه اتفاقی میفته. it remains to be seen whether آیا this controversial method will have any long-term repercussions, particularly in regards to the ecological balance of the environment where they are grown. بعد ببینیم توی آینده واقعا چه اتفاقی میفته. این روش جدید، این روش مبارزه متفاوت، controversy به معنی متضاد، مغایر، متفاوت، حتی جدلی. خب پس این روش جدید، این روش متفاوت، باید ببینیم آیا چه واکنش هایی repercussions به معنی reaction هست. اوکی؟ چه ریاکشنی داره، چه تأثیراتی داره، چه تأثیرات long term دراز مدت. پس کوتاه مدت چی میشه؟ short خط فاصله برای هایفن یه خط کوچولو short term. چه تأثیرات دراز مدتی یا در دراز مدت چه تأثیراتی روی اون بالانس زیست محیطی حالا اون environment که توشون دارن رشد میکنن خواهد داشت. اوکی؟ particularly به طور خاص. in regards to در ارتباط با. اوکی؟ in regards to regarding the ecological balance. پس اون تعادل زیست محیطیه که اون مربوط به همون محیطی هست که اینا دارن توش رشد میکنن. some fear بعضیا از این نگرانن. این fearشون همانی چی میشه؟ concern نگرانی. some fear that insects حشره ها may become resistant. ممکن resist بکنن، مقاومت نشون بدن to these new crops. پس نسبت به این محصول های جدید مقاومت نشون بدن and therefore become even more difficult to control. پس وقتی که نسبت به اینها مقاومت داشته باشن دیگه از بین نمیرن و در نتیجه این تغییر، انگار این تغییر ژنتیکی که توی محصول ها اتفاق افتاده میتونه روی جانوران هم تاثیر بذاره و اونها رو مقاوم بکنه و از بین بردنشون هم سخت‌تر از اینی که هست بکنه. خب بنابراین حالا میریم سراغ مورد 1 تا 8 تعریف ها رو میخونیم و معادل ها رو از توی متن پیدا میکنیم. at risk داریم که میشه endangered, right? negative effects جای خالی رو پر کنید. to stop being affected by something, affect تاثیر، مورد تاثیر قرار گرفتن. at risk of at دقت بکنید، پس تحت خطر، در خطر از بین رفتن. dying out ببینید dying out یعنی کاملا از بین بره، کاملا بمیره و پاک بشه و اینها، یعنی از سطح زمین پاک بشه، میشه extinct, right? no longer existing داریم. crops whose genes ژنهاشون have been scientifically به لحاظ علمی، از طریق علمی اینا تغییر کردن. extremely شدیداً very bad or unsuccessful. و شماره 8 the relationship between plants, animals, land, air and water. خب دوستان امیدوارم که از ویدیو امروز استفاده کرده باشین. اگر دوستش داشتین حتما لایکش کنید، سوالی داشتین پایین برام کامنت بذارین و جلسه آینده از قسمت 2 ممیز 4 ادامه میدیم.